سلام علیکم. برای ما سعادته من بدون تعارف نشستن پهلوی والدین شهدا و روی فرش اونها زیر سقف اونها رو برای خودم سعادت میدونم، برای خودم مفید میدونم. ما از شماها کسب روحیه و معنویت میکنیم. الحمدلله رب العالمین. بریم عروسی متوجه شدیم که احساس کردیم یه عروسی رو کنسل کردیم. مرخص فرمودید. سعادتمند شدیم ما. خیلی سایه شما رو الله آواز رو بخوام. آواز رو خدا من از شما چفیه هدیه میگیرم. من می‌خواستم انگشتم از شما هدیه خدا حافظ شما. خدا حافظ آقا مهدی است. خدا نگهدار. دستتون درد نکنه.